سلام دوستان عزیز، به کانال بافتنی با مینا خوش اومدید دوستان. امیدوارم که حالتون خوب باشه. دوستان این هفته براتون این ژاکت کلاهدار رو آماده کردم که به پیشنهاد یکی از دوستان بود که این مدل رو برای من فرستاد که من این رو بافتم و فیلم رو گرفتم و گفتم شما هم اگر دوست داشته باشید این رو ببافید. دوستان من برای بافت این ژاکت از کلاف ناکو الیت بیبی استفاده کردم. 3 تا کلاف که گرفته بودم اینقدرش هم باقی مونده و با میل شماره 4 هم بافتم این رو که از قسمت کلاه شروع میشه و بعد خط رگلان ها رو بافتم و بعد آستین ها جدا میشه، آستین ها بافته میشه. بافت راحتی هست دوستان، چون که مدل خاصی هم نیستش، از بافت ساده، رکن و بافت پیچ تشکیل شده. بسیار بافت ساده ای هستش و خیلی هم سریع بافته میشه، چون که این نخهای الیت بیبی یکم هم ضخامت داره، خیلی راحت و زود تموم میشه. و برای قسمت کلاه هم من از این گوش ها استفاده کردم که شما اگر هم دوست نداشته باشید میتونید این رو به همین صورت ساده بذارید بمونه دوستان. بعد بافت بندینک هستش که این رو هم براتون توضیح دادم. این رو من برای بچه 2 ساله بافتم دوستان، که اگر شما بخواید برای بچه 1 ساله ببافید یکم اندازه ها رو باید تغییر بدید که در پایان ویدیو براتون توضیح دادم. امیدوارم که از بافت این لباس خوشتون بیاد و کانال رو همراهی بکنید و اگر خوشتون اومد لایک رو فراموش نکنید. لایک کردن شما باعث میشه که این ویدیو در معرض دید افراد بیشتری قرار بگیره و افراد بیشتری اون رو ببینن. از حمایت شما دوستان و مخصوصا دوستانی که برام کامنت میفرستن خیلی خیلی ازتون تشکر میکنم دوستان. اگر آماده هستید بافت این لباس رو با هم شروع میکنیم. دوستان برای بافت این لباس من از کلاف ناکو الیت بیبی استفاده کردم که این کلاف اصلی هستش که میخوام لباس رو باهاش ببافم. بعد برای سر انداختن 94 تا دونه سر انداختم، البته با یک کلاف دیگه سر انداختم دوستان، چون که میخوام این قسمت پایین کلاه دولا بشه و دونه ها مشخص بشه. برای گرفتن دونه میخوام استفاده بکنم، به همین دلیل از رنگ دیگه استفاده میکنم که البته این رنگ مهم نیست که چه رنگی باشه، چون در انتها این شکافته میشه و در میادش. خب این 94 تا دونه رو من میخوام 11 رج به صورت بافت ساده ببافم، یعنی 1 رج از رو ببافم، 1 رج از زیر، که از همینجا شروع میکنم و 1 رج تمام دونه ها رو از رو میبافم. به این صورت کل دونه ها رو از رو می بافم. خب اون رج رو بافتیم، الان 1 رج باید از زیر ببافیم. 1 رج از رو، 1 رج از زیر بافت ساده به ما میده. فقط حواستون باشه توی این قسمت این دونه اول رو هم ببافید دوستان. خب این دونه ها رو ببافید و از زیر به این شکل هستش. خب 11 رج باید به همین شکل 1 رج از رو، 1 رج از زیر ببافیم. دوستان الان من 11 رج رو بافتم. الان باید توی این قسمت ببینید اینو دولا بکنیم، به این صورت در بیادش. خب برای دولا کردن ببینید از 1 میل دیگه استفاده میکنیم و از همین قسمت که گره زدیم دونه ها رو یکی یکی، این دونه هایی که آبی هستش و بین دونه های خردلی هست و مشخص هست، دونه ها رو ببینید این رو به این صورت نگه میدارم، به این صورت نگه میدارم و از اولین دونه این رو داخل میل میکنم. این دونه هایی که مشخص هستش و به رنگ آبی هست، دونه دونه باید اینا رو بگیرید دوستان، چون که ما با 1 رنگ دیگه سر انداختیم. این دونه ها کاملا مشخص هستش که کدوم ها رو باید بگیریم. این رو تا انتها به این صورت
دونه ها رو وارد میل میکنیم. خب دوستان همه دونه ها رو 94 تا دونه رو من به این صورت روی این میل انداختم. فقط حواستون باشه که آخرین دونه رو فراموش نکنید دوستان. بعد این رو به این صورت تا بکنید. ببینید این رو به این صورت تا بکنید، دوتا میلا روی هم قرار بگیره و با میل اصلیتون به این صورت یک دونه از این دونه ها رو با یک دونه از دونه هایی که برای میل زیری هست رو با هم بگیرید و این رو یکی بکنید و بعد این دوتا دونه رو خارج بکنید به این صورت. دوباره همین کار رو تکرار بکنید. دوباره این دوتا رو با هم بگیرید تا انتها به همین صورت هست دوستان. این دوتا به این صورت به هم دیگه وصل میشه. ببینید یک دونه از این دونه رو با یک دونه از دونه میل زیری رو با هم بگیرید و ببافید و دوتا رو خارج بکنید. این رو با اینو با هم بگیرید خارج بکنید. باید این 94 تا دونه رو به این صورت انجام بدید. به این شکل در میاد. من این رو تا انتها به همین صورت میبافم. دوستان الان این رو من به این صورت بافتم همه دونه ها رو و الان باید این نخ رو بشکافیم. برای شکافتن این نخ ببینید از یه سوزن استفاده میکنیم. ابتدا این اولین گره‌ای که اینجا زدم رو من باز میکنم. ببینید اولین گره رو من باز میکنم و بعد به همین صورت این شکافته میشه. شکافتنش کار ساده یه دوستان. ببینید این رو تا انتها به همین شکل میشکافیم. این نخایی که بلند میشه رو میتونید ابتدا بچینید که راحت تر بتونید کارتون رو انجام بدید و بعد دوباره شکافتن رو ادامه بدید. من این رو به همین صورت میشکافم. خب همه اون نخ رو من شکافتم. الان بافت ما به این شکل در اومده دوستان و الان باید بافت رکن ببافیم. بافت رکن هم همه دونه ها رو من از زیر میبافم. دیگه نیازی نیستش که اینجا اولین دونه رو ببافید. اولین دونه نبافته هستش. یعنی اولین دونه رو به این صورت در میارم و کل دونه ها رو از زیر میبافم. یه چند سانتی باید به همین صورت همه دونه ها از زیر بافته بشه که بافت رکن به ما بده دوستان. بافت رکن به این صورت همه دونه ها رو من از زیر میبافم و بهتون بعد میگم که چند سانت بافتم. الان نگاه بکنید این قسمت اینجا باز هستش و ما میتونیم بندینک رو بعدن که بافتیم از این قسمت عبور بدیم. پس الان یه چند سانتی باید همه رو به صورت بافت رکن ببافیم. دوستان من این رکن ها رو الان انقدر بافتم که براتون سانت میزنم. از این قسمت تا ابتدای کار 14 سانتی متر هستش و پهنای کار هم از این قسمت ببینید تقریبا 41.5 سانت شده دوستان. 41.5 سانت شده و بعد من تقسیم بندی ها رو انجام دادم. 33 تا دونه برای این قسمت در نظر گرفتم.
28 تا دونه برای قسمت وسط و 33 تا دونه هم برای این قسمت دوستان، که الان کم کردن ها رو با هم شروع میکنیم. الان باید یک رشت، کلا بافتمون بافت کلاه از بافت رکن تشکیل شده. الان من این رو از این قسمت میبافم به صورت رکن تا برسم به این علامت گذار دومی و بعد کم کردن ها رو براتون توضیح میدم. این دونه ها رو من از زیر همه رو میبافم تا برسم به علامت گذار دوم. این قسمت رو من بافتم تا یک دونه مونده به این علامت گذار دوستان. این دونه رو من در میارم، علامت گذار رو در میارمش و بعد الان کم کردن داریم. این دونه های وسط که 28 تا دونه هستش ثابت میمونه، ولی یک دونه از این سمت باید کم بشه، یک دونه هم از این سمت، و الان اولین کم کردن رو انجام میدیم دوستان. ببینید الان من این قسمت رو پشت کلاه در نظر گرفتم، به همین دلیل ببینید نخ رو الان یک دونه از این رو باید جهت دونه ها رو هم تغییر بدید تا بافتتون منظم در بیاد تا وقتی که کور میکنید. خب ببینید الان این دوتا دونه رو با هم دیگه از زیر کور میکنم و بعد برمیگردم. علامت گذار هم دیگه نیازی نیست، چون این قسمت یه فضای خالی به وجود میاد و از همونجا میشه تشخیص بدی. و بعد دوباره بافتم رو ادامه میدم. وقتی یک دونه کور کردم، الان یک دونه از این سمت کور شده دوستان. قسمت وسط همون 28 دونه هستش. بافتم رو میبافم تا برسم به علامت گذار و اون قسمت هم باید یک دونه کم بشه. خب الان یک دونه مونده به علامت گذار. من علامت گذار رو در میارم. الان دوباره باید یک دونه از این قسمت کم بشه. یک دونه از دونه های وسط رو گرفتم با یک دونه از دونه های این سمت رو دوستان. ببینید الان اون قسمت رو از زیر کور کردم، این قسمت رو باید از رو کور بکنید و بعد دوباره برمیگردیم. ببینید این قسمت الان به صورت گندمی اینجا به صورت گندمی در اومده و این قسمت هم به صورت گندمی در میاد. این میشه پشت کلاهتون. خب دونه اول رو دوباره در میارم و بافتم رو به صورت بافت رکن ادامه میدم تا برسم به اون قسمت. این کم کردن ها رو باید ادامه بدیم. الان من یکی دورش براتون انجام میدم و بعد بقیهش دیگه تکرار هستش. خب الان دوباره رسیدم به یک دونه آخر. دوباره این یک دونه رو با یک دونه از دونه های این سمت با هم دیگه باید کور بکنیم. فقط جهت دونه ها رو نگاه بکنید، اگر درست نیست جهت دونه هاتون رو تغییر بدید. توی این سمت باید جهت دونه ها تغییر بکنه. این یه دونه نمیخواد. خب این دوتا رو با هم دیگه از زیر ببینید کور میکنیم. به خاطر همین به این دلیل از زیر کور کردم که این قسمتی که گندمی میفته دوستان قسمت پشت کلاه قرار بگیره و بافتمون نظمش رو از دست نده. خب دوباره دونه اول رو در میارم و برمیگردیم. دوباره بافت رکنمون رو میبافیم. هر کاری که این قسمت انجام میدیم دوستان اون قسمت هم باید انجام بدیم. یعنی یک دونه از این سمت کور میشه، یک دونه از اون سمت.
دوباره رسیدیم به یک دونه آخر. این قسمت این رو از رو کور میکنیم که گندمی اون سمت بیفته. خب یه دوتا یکی دوباره اینجا نیازی نیستش که دونه ها رو جابجا کنیم چون جهت دونه ها درست هستش. خب به همین ترتیب دوستان بافت رجهای رفت و برگشت رو انجام میدیم تا یک دونه از این سمت یک دونه از این سمت کور بشه، ولی 28 تا دونه وسط ثابت هستش تا دونه هامون توی این قسمت برسه به 15 تا دونه، این قسمت هم 15 تا دونه باشه و دوباره کور کردنش رو ادامه میدیم ولی یکم متفاوت هستش. خب الان من این رجهای رفت و برگشت رو انجام میدم. دوستان الان من این رو انقدر بافتم 15 تا دونه این سمت باقی مونده، 15 تا دونه هم این سمت باقی مونده. الان بازم کور کردن داریم ولی روش کور کردنمون فرق میکنه. این سری باید از قسمت وسط که 28 تا دونه هستش از این قسمت ها هم دونه کم بشه. خب الان آخرین باری که دونه کم کردم این قسمت بود. بافتم رو ادامه میدم تا به اون سمت برسم و کور کردن رو براتون توضیح میدم. الان این قسمت ها رو از زیر میبافم، یعنی بافت رکن هست. ادامه میدیم. الان توی این قسمت 2 تا دونه مونده تموم بشه، من میبافم. خب الان این از قسمت وسط 2 تا دونه مونده، 2 تا دونه از این قسمت و یک دونه هم از این قسمت رو 3 تا رو با هم یکی میکنیم. به این صورت یک دونه از این سمت کم میشه، یک دونه هم از قسمت وسط کم میشه. دوستان ببینید خب الان این 3 تا دونه رو باید با هم دیگه کم بکنیم. نگاه میکنیم جهت دونه ها رو باید نگاه بکنیم، اگر درست نباشه جهت دونه ها رو تغییر میدیم. ببینید الان من این رو به این صورت میکنم، این رو نمیخواد تغییر بدید و این 3 تا، یعنی فقط الان این رو جهتش رو تغییر دادم. ببینید قسمت پشت کلاه الان یک ردیف اینطوری بافت گندمی داره و این رو از زیر کور میکنم. 3 تا دونه رو با هم دیگه از زیر کور میکنم و برمیگردم و بعد دوباره بافت رکنم رو ادامه میدم. اون قسمت هم به همین شکل باید کور بکنیم. به این صورت که کور میشه دیگه از قسمت وسط هم دونه کم میشه. دوستان اینا رو از زیر میبافم تا برسم به 2 تا دونه آخر. خب الان ببینید اینجا دوباره 2 تا دونه این قسمت میذارم، یک دونه هم از دونه های این سمت رو با هم دیگه این قسمت رو ببینید از رو باید کور بکنیم و بعد برمیگردیم دوباره رکن رو میبافم. دیگه تکرار هستش. خب دوباره این قسمت 2 تا دونه مونده، با یک دونه از این قسمت با هم دیگه کور میکنیم. اول میام جهت این دونه رو تغییر میدم و بعد 3 تا رو با هم از زیر کور میکنم. بعد دوباره برمیگردیم این قسمت هم دوباره 3 تا، 2 تا از این قسمت یک دونه از این سمت با هم دیگه کور میشه. این
رجهای رفت و برگشت رو انجام میدیم تا دونه هایی که این سمت میمونه دوستان 7 دونه باشه، 7 دونه هم توی این قسمت میمونه. من این کارا رو انجام میدم. دوستان من کم کردن ها رو ادامه دادم. الان قسمت وسط 12 تا دونه مونده و این سمت 7 دونه، این قسمت 7 دونه مونده و ببینید الان پشت کلاه به این شکل هستش و نمای روی کلاه رو هم بهتون نشون میدم. به این شکل در اومده، یعنی قسمت هایی که گندمی افتاده داخل کلاه هستش. آخرین باری که من دونه کم کردم این قسمت بود. الان 7 دونه اینجا مونده و بعد باید باز کم کردنمون رو ادامه بدیم، ولی مثل روش اول که کم میکردیم 1 دونه کم میکردیم باید اونطوری دونه کم بکنیم تا کلا 7 دونه‌ای که این سمت هست و 7 دونه‌ای که اون سمت هستش تموم بشه. خب الان من این دونه ها رو از زیر میبافم تا برسم به 1 دونه آخر. خب الان 1 دونه مونده. این دونه های قسمت وسط باید با 1 دونه از دونه های این سمت رو با هم دیگه کور بکنیم دوستان. ببینید الان اینو من جهتش رو تغییر میدم، این 1 دونه رو، و بعد از زیر کور میکنم. الان 1 دونه از دونه های این سمت کم شد و دونه ها شد 6 تا. قسمت وسط که 12 تا دونه هست دیگه ثابت میمونه. دوباره بافت رکنم رو ادامه میدم و 1 دونه هم از این سمت دوباره کور میشه. خب 1 دونه مونده تموم بشه. با 1 دونه از دونه های این سمت رو میام از سمت رو کور میکنم و بعد برمیگردم. این رجهای رفت و برگشت رو باید ادامه بدید تا 7 دونه ها تموم بشه و فقط 12 تا دونه وسط میمونه که اون رو باید کور بکنیم. خب دوباره 1 دونه از این دونه جهت این رو من تغییر میدم و از زیر کور میکنم. خب این رجهای رفت و برگشت رو ادامه میدیم. دوباره این قسمت از زیر میبافم دوباره 1 دونه مونده تموم بشه. با 1 دونه های این سمت رو با هم میگیرم و کور میکنم. دوستان این رج ها رو ادامه میدیم تا دونه هایی که این قسمت و این قسمت هستش تموم بشه. دوستان ببینید کلاه الان به این شکل در اومده. بعد این 12 تا دونه‌ای که وسط مونده بود رو من کور کردم و الان این ابتدای نخمونه دیگه. اینجا من نخ کلاف رو اینجا گره زدم و از همین استفاده میکنم برای دونه گرفتن از همینجا که دیگه گره‌ای که میخوره این وسط ها بیفته اشکالی نداره. نمیخوام این قسمت ابتدایی گره داشته باشه و از همین قسمت، این قسمت که برای رد کردن بندینک هستش، از اینجا دونه نمیگیریم دوستان. از همین بعد از این بافت از همین قسمت شروع میکنیم به دونه گرفتن. ببینید از همین گره هایی که درست شده برای بافت رکن، از همونا دونمون رو میگیریم. من حساب کردم این قسمت 29 تا دونه باید بگیریم، 10 تا دونه قسمت وسط و 29 تا دونه هم این قسمت باید بگیریم دوستان. پس از همین گره هایی که درست شده دونه هام رو من میگیرم. خب کل دونه ها رو من به این شکل میگیرم. دوستان کل دونه هایی که الان روی میل هست 68 دونه هستش و این 68 دونه رو یک رج به صورت بافت رکن میبافم. یعنی همه دونه ها رو از زیر میبافم و این دونه اول رو هم ببافید دوستان.
خب همه دونه ها رو من به صورت بافت رکن میبافم. دوستان الان باید بعد از اینکه این یک رج رو بافتیم 7 دونه این قسمت اضافه بشه، 7 دونه هم باید این قسمت اضافه بشه. برای اضافه کردن دونه ببینید دور شستتون رو نخ رو بپیچید، به این صورت دونه بندازید. الان یک دونه من انداختم، دوتا، سه تا، چهار، پنج، شش و هفت. این 7 دونه ای هستش که تا انتها به صورت بافت رکن بافته میشه و برای جا دکمه و دوختن دکمه ها از اون استفاده میکنیم. خب الان این 7 دونه ای رو که انداختیم باید به صورت بافت رکن ببافیم، یعنی همه دونه ها رو میایم از زیر میبافیم. کلا یه چند رجی باید به صورت بافت رکن کل دونه ها بافته بشه دوستان و بعد ساده بافیمون رو شروع میکنیم. خب 3 تا، 4، 5، 6، 7. خب این 7 دونه ای که برای حاشیه در نظر گرفتیم و بقیه دونه ها رو هم توی این قسمت دوستان از زیر میبافیم، یعنی بافت رکن هستش. به اون سمت که رسیدیم دوباره باید 7 دونه اضافه بکنیم. پس همه اینا از زیر بافته میشه. خب این قسمت رو هم باید 7 دونه دقیقا مثل همون قسمت اضافه کنید دوستان. 1، 2، 3، 4، 5، 6، 7. خب 7 دونه هم این قسمت اضافه کردم و الان این قسمت رو هم باید به صورت بافت رکن کل رج رو ببافم، یعنی همه دونه ها رو میام از زیر میبافم. دونه اول رو هم میبافم تو این قسمت. یک، دو، سه، 4، 5، 6، 7 و بقیه دونه ها هم که بافت رکن هست تا انتها این رو میبافم. تا انتها این رو میبافم. دوستان ببینید الان من این رج رو هم بافتم. ببینید الان 1، 2 تا بافت رکن داریم. باید دوباره بافتای رکنمون رو ادامه بدیم تا این قسمت 4 تا بافت رکن که داشتیم بعدش باید تقسیم بندی کنیم دونه ها رو و برای قسمت جلو، پشت و همچنین خط رگلان ها باید تقسیم بندی کنیم، دونه ها رو جدا بکنیم. پس الان من دوباره میبافم تا این قسمت 4 تا بافت رکن داشته باشم.
دوستان من الان 4 تا بافت رکنی که بهتون گفته بودم از این قسمت، ببینید 1 2 3 4 تا بافت رکن رو داریم و بعد تقسیم بندی ها رو انجام دادم. برای تقسیم بندی برای قسمت جلو 15 تا دونه در نظر گرفتم، 15 تا دونه، برای خط رگلان 2 تا دونه، آستین 11 تا و قسمت پشت لباس 22 تا دونه تقسیم بندی کردم. خب الان من 15 تا شمردم، یه دونه گیره زدم، 2 تا برای خط رگلان، یه دونه علامت گذار زدم، 11 تا برای آستین، 2 تا خط رگلان، قسمت پشت هستش این و 22 تا دونه برداشتم، 2 تا دونه دوباره خط رگلان این سمت، 11 تا برای آستین این سمت، 2 تا برای خط رگلان این سمت و 15 تا هم برای قسمت جلو. دوستان ببینید الان من این یک رج رو میبافم، رج بعد رو هم میبافم و بعد و بعد زیاد کردن دونه ها رو انجام میدم و بعدش هم باید جادکمه هم، اولین جادکمه رو هم بزنیم دوستان. خب اولین دونه رو من در میارم، این 7 دونه به شکل بافت رکن تا انتهای کار ادامه پیدا میکنه و بقیه بافتمون ساده بافی هست دوستان. 2 4 5 6 7 تا، این 7 دونه و بعد بقیه دونه ها رو از زیر میبافم تو این قسمت و فعلا توی این قسمت دونه ها رو زیاد نمی کنم. خب این رج رو من همه رو از زیر می بافم. خب این رج رو من بافتم همه رو از زیر. حالا رج بعد دوستان این 7 دونه‌ای که برای حاشیه هست، این 7 دونه رو از زیر می بافم، یعنی به صورت بافت رکن 3 4 5 6 7 و بقیه دونه ها رو از رو می بافم، چون که دیگه میخوام ساده بافی بکنیم این قسمت رو. اون قسمت اون رج دونه ها رو از زیر بافته بودم، این رج از رو می بافم و بعد از رج بعد زیاد کردن دونه ها رو داریم و براتون توضیح میدم. پس این رج همه دونه ها از رو بافته میشه. از این قسمت به بعد دوستان ببینید الان ما یه بافت ساده این قسمت داریم، باید از اینجا به بعد دیگه دونه هامون رو زیاد بکنیم، یعنی رج زیر که رسیدیم دونه ها رو زیاد میکنیم و این قسمت ها ساده بافی هستش و این 7 دونه به صورت بافت رکن بافته میشه. الان من این 7 دونه رو میبافم از زیر به صورت بافت رکن 2 3 و این قسمت جادکمه هم میزنیم. اولین جادکمه رو توی این قسمت میزنیم دوستان. 2 تا دونه رو که بافتم، 2 تا دونه رو که بافتم، 2 تا دونه بعدی رو از زیر 2 تا یکی میکنم و یک دونه ژوته میزنم. اولین جادکمه رو زدیم. 1 2 3 4 5 6 7 و بعد بقیه باف ساده بافی هستش. این رج از زیر میبافم و به علامت گذارها که رسیدیم دیگه باید دونه هامون رو اضافه بکنیم. خب الان رسیدم به اولین علامت گذار دوستان. ببینید همین نخی که بین 2 تا دونه هست، این میل رو به این شکل از این سمت بذارید و برای اینکه سوراخ نیفته از این سمت این رو ببافید. ببینید یک بار دیگه نشون میدم. این نخی که بین 2 تا دونه هست، میل رو به این صورت داخلش بکنید و بعد این رو از این سمت ببافید. خب اولین دونمون رو اضافه کردیم، علامت گذار رو میزنیم، 2 تا دونه خط رگلان از زیر بافته میشه، علامت گذار رو میزنم و بعد یک دونه هم باید اینجا اضافه بشه. برای اضافه کردن دونه توی این سمت میل رو از این قسمت بذارید دوستان به این صورت و بعد به این صورت این رو ببافید از زیر
که سوراخ نیفته. و بعد بافتمون رو ادامه میدیم. دونه های آستین رو میبافم. بعد دوباره که رسیدیم به علامت گذار به همین روشی که اینجا دونه اضافه کردیم دونه اضافه میکنیم. این قسمت ها ساده بافی هست. خب دوباره رسیدم به این علامت گذار. باید این قسمت دونه اضافه بکنیم. میایم به این شکل دونه اضافه میکنم و از این سمت میبافم دوستان. یکم این رو گشادش بکنید که بتونید دونتون رو بگیرید. علامت گذار رو میزنم. 2 تا دونه خط رگلان رو از زیر میبافم. علامت گذار رو این قسمت میذارم و بعد یک دونه هم این سمت اضافه میکنیم. میل رو به این صورت میذارم و بعد از زیر میبافم. دونه های قسمت پشت لباس رو هم میبافم. دوباره رسیدیم این قسمت هم دونه ها رو اضافه میکنم. یک دونه اضافه میکنم. پس اضافه کردن تا انتها به همین شکل هست دوستان. 2 تا دونه خط رگلان رو هم میبافم. علامت گذار رو این سمت میذارم و یک دونه هم به این شکل اینجا اضافه میکنم. دوباره اینا رو از زیر میبافم. دونه های آستین هست دوستان. اینجا 11 تا دونه رو میبافم و بعد یک دونه اینجا دونه اضافه میکنم. دو تا دونه از زیر میبافم. دونه های خط رگلان هست و یک دونه اینجا اضافه میکنم. حواستون باشه وقتی که این لباس رو اگر پسرونه دارید میبافید که سمت چپ جا دکمه بزنید، اگر دخترونه هست سمت راست جا دکمتون رو باز کنید دوستان. خب این رو میبافم تا برسم به 7 دونه این قسمت و که به صورت بافت رکن هست و از زیر بافته میشه. خب این قسمت زیاد کردن ها رو انجام دادیم. ببینید رج بعد رجی هستش که پشت لباس هستش و میخواید از رو ببافید، دیگه زیاد کردن نداره. به غیر از این 7 دونه و این 7 دونه انتهایی که به شکل بافت رکن هست، بقیه دونه ها رو باید از رو ببافیم. فقط تو رج هایی که برای زیر هست باید دونه اضافه بکنیم، یعنی یک رج در میون میشه. الان من این 7 دونه رو به شکل بافت رکن میبافم. 2 4 5 6 7 نخ رو میارم سمت خودم و کل دونه ها و دونه هایی هم که اضافه کردیم رو از رو میبافم. الان این دونه‌ای بودش که اضافه کردیم دوستان. به همین صورت کل دونه ها رو من از رو میبافم. دوستان رج پشت رو من بافتم از رو، بعد دوباره رسیدیم به قسمت زیر. باید دوباره اینجا دونه اضافه بکنیم تا انتها که دونه هامون به اندازه مورد نظر برسه و بتونیم که قسمت آستین رو جدا بکنیم و ببافیم. این کار رو باید انجام بدید. ببینید الان دوباره قسمت زیر رسیدم. این 7 دونه بافت رکنم رو میبافم. 2 3
4 5 6 7 و بعد این دونه ها رو از زیر می بافم تا برسم به علامت گذارها و مثل همون قسمتی که براتون توضیح دادم که چطوری دونه ها رو باید اضافه بکنید، دونه هامون رو اضافه می کنیم. ببینید دوباره رسیدیم به این قسمت، به این صورت دونه رو اضافه می کنم، از این سمت می بافم که سوراخ نیفته. دو تا دونه خط رگلان رو هم از زیر می بافم، ساده بافی هستش، خطای رگلان هم دونه ها ساده بافی هستش. دوباره این رو می زنم اینجا، یک دونه هم اینجا اضافه می کنم. و بعد بافتم رو ادامه میدم. پس قبل و بعد از علامت گذارها دونه اضافه میشه. قسمت پشت لباس بافته میشه، از رو بافته میشه. دوباره رسیدیم به قسمت زیر، به همین صورت دونه ها اضافه میشه. باید یه چند تا دونه اضافه بکنیم. من حالا یه 18 تا دونه اضافه میخوام بکنم برای این لباس. اضافه کردنم رو انجام میدم و بعد باید قسمت آستین رو جدا بکنیم و اون رو براتون توضیح میدم. پس این قسمت رو میبافیم تا دونه ها به اندازه مورد نظرمون برسه. دوستان من این قسمت رو الان انقدر بافتم. ببینید برای قسمت جلو 15 تا دونه داشتیم. 2 4 6 8 10 12 13 14 15 تا دونه داشتیم. این دونه هایی که اینجا هست دونه هایی هستش که اضافه شده. من الان این دونه ها رو میشمارم: 2 4 6 8 10 12 14 15 16 17 18 19 و این آخرین دونه ای هستش که الان اضافه کردم. 20 تا دونه کلا اضافه کردم. ولی برای قسمت آستین دیگه الان میخوام آستین رو جدا بکنم و دونه اضافه نمی کنم. برای قسمت آستین 19 تا دونه این سمت اضافه کردم، 19 تا دونه هم این سمت اضافه کردم و الان میخوایم آستین رو جدا بکنیم و همزمان مدل رو هم براتون توضیح میدم. مدلی که میخوام برای این قسمت آستین ببافم از پیچ تشکیل شده و از بافت رکن. خب این ببینید این دو تا دونه‌ای که برای خط رگلان هستش، یک دونش رو برای قسمت جلو در نظر میگیرم گذاشتم و یک دونه رو هم برای قسمت آستین در نظر گرفتم. الان دونه های آستین رو هم بعد میشمارم بهتون میگم. خب الان ببینید 1 2 3 4 5. این 5 تا دونه اول رو به صورت بافت رکن در نظر میگیریم و از زیر میبافیم. 5 تا دونه هم برای بافت پیچ در نظر میگیرم. 2 تا 3 4 5. البته برای بافت پیچ باید 6 تا دونه داشته باشیم که تو رجی که میخوام پیچ رو بندازم یک دونه اینجا اضافه میکنم و اون رو براتون توضیح میدم که چون بافت پیچ بافتی هستش که جمع وای میسته آستین، به خاطر همین تصمیم گرفتم که این قسمت ها یک دونه اضافه کنم و بین هر دو تا پیچ هم 7 تا دونه بافت رکن. 1 2 3 4 5 6 7 و دوباره 5 تا برای پیچ. 1 2 3 4 5 و 7 تا بافت رکن. 1 2 3 4 5 6 7 و 5 تا دوباره برای بافت پیچ. 2 تا 3 4 5. در واقع این رج همه دونه ها از زیر هستش و 7 تا دونه برای بافت رکن. 2 3 4 5 6 7. 5 تا برای بافت پیچ. 1 این دونه رو من اول درست کنم. 1
2 3 4 5 برای پیچ و این دونه های آخرم که 5 تا میمونه از زیر میبافم و بافت رکن تشکیل میدم. بعدا 2 تا 3 تا 4 تا 5 تا. ببینید 2 تا دونه خط رگلان رو یکیش رو برای آستین در نظر گرفتم. الان بقیه بافت رو نمیبافم، فقط میخوایم آستین رو ببافیم. خب این قسمت ببینید دونه اول رو در میارم. این 5 تا دونه بافت رکن بود دیگه، باید از زیر ببافیم. 2 تا 3 4 5. این 5 تا دونه برای پیچ هست، از رو میبافم. 2 3 4 5 و از اینجا 7 تایی هست بافت رکنمون. 2 3 4 5 6 7. دوباره 5 تا از رو برای پیچ هست. 1 2 3 4 5. 7 تا از زیر بافت رکن. 2 تا 3 4 5 5 و 7 تا. خب من اینو یه بار بشمارم. 1 2. این 7 تای بافت رکن 1 2 3 4 از اینجا میشمارم. 1 2 3 4 5 6. این 7 تا برای بافت رکن بود. 5 تا از رو بافتم برای پیچ. 1 2 3 4 5. 7 تا الان باید از زیر بافت رکن ببافم. 1 2 3 4 5 6 7. 5 تا از رو. 1 2 3 4 5. 7 تا از زیر. 1 2 3 4 5 6 7. 5 تا از رو. 2 3 4 5 و این 5 تا هم که ابتدای کار هست از زیر و بافت رکن هست. 2 3 4 5. خب ببینید الان اولین بافت رکنم این قسمت مشخص شده. ببینید این قسمت اولین بافت های رکن هستش. حالا توی این قسمت ما پیچ ها رو باید جابجا بکنیم، دونه ها، و پیچ رو بندازیم. خب بافت رکنم رو میبافم. 2 3 4 5. این 5 تا دونه ای که ساده بافی هست این قسمت گفتیم برای پیچ در نظر میگیریم. خب ولی باید 6 تا دونه داشته باشیم برای پیچ که یک دونه رو اضافه میکنم و الان بهتون توضیح میدم. ببینید دوستان این 3 تا دونه رو به این صورت، یا حتی میتونید 5 تا رو خارج بکنید به این صورت. 5 تا رو خارج بکنید، این دوتا رو به این صورت روی میل بندازید و این 3 تا رو هم به این شکل داخل میل بندازید. فقط باید حواستون باشه که این دونه ها در نره. خب بعد این 3 تا رو داخل میل بندازید، اینطوری جابجا شد دونه هاتون و بعد اینا رو از زیر ببافید. 2 تا. خب این 3 تا دونه اول رو از زیر بافتم. الان اینجا 2 تا دونه هستش. ببینید برای اضافه کردن اون دونه که براتون گفتم، این دونه رو یک بار ببافید و از میل خارج نکنید و یک بار دیگه هم به این شکل این رو ببافید. الان اون دونمون تبدیل به 2 تا دونه شد و الان 6 تا دونه برای پیچ داریم. دوستان این اضافه کردن دونه برای پیچ رو فقط تو همین قسمت انجام میدید. قسمت های دیگه نیازی نیست که دونه اضافه کنید، چون که دیگه الان دونه هامون 6 تایی شد. و بعد این 7 تا دونه بافت رکن رو میبافم از زیر. خب دوباره رسیدیم به این 5 تا دونه که باید پیچ بندازیم. دوباره میتونید از این روش هم استفاده بکنید. ابتدا این 3 تا رو با میل بگیرید. 2 تا 3 تا
و بعد این دوتا رو خارج بکنید. حالا این دوتا رو بگیرید رو میل و بعد این ستا رو داخل میل بندازید و بعد از زیر ببافید. 1 2 3 و اینجا دوباره باید یک دونه اضافه کنید. این رو به این شکل میبافم و یک دونه هم از این سمتش میبافم. الان یک دونه تبدیل به 2 تا دونه شد و دونه آخر رو هم میبافم. این قسمت هم پیچمون 6 تایی شد. دوباره این 7 تا رو باید ببافید. این 7 تا رو میبافیم و بعد دوباره این قسمت باید پیچ رو به همین شکل درست بکنیم. خب من این قسمت رو پیچ ها رو درست میکنم، اینا رو میبافم، دوباره این قسمت پیچ رو درست میکنم و بعد توضیح میدم. خب الان 4 تا پیچ اینجا انداختیم برای آستین. ببینید 1 2 3 4 و دونه هایی که اول برای آستین جدا کرده بودیم 51 دونه بودش. من این قسمت رو فراموش کردم بگم بهتون دوستان که برای جا دکمه هر 10 تا بافت رکنی که بافتید باید جا دکمه رو بزنید. ببینید الان جا دکمه اول رو من اینجا زدم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 تا بافت رکن که داشتم دومین جا دکمه رو زدم. الان توی این قسمت 2 تا جا دکمه داریم. خب الان برای بافت آستین رکن ها رو به صورت رکن میبافیم و پیچ ها هم که به صورت ساده هستش. خب الان 5 تا دونه اول بافت رکن هست. 2 3 4 5 و این 6 تا دونه بافت پیچمون رو باید از رو ببافیم. 1 2 3 4 5 6 و این 7 دونه بافت رکن از زیر بافته میشه. 2 3 4 5 6 7. خب این 7 دونه بافت رکن رو از زیر بافتم. دوباره بافت های پیچمون رو میایم از رو میبافیم. 6 تا دونه رو. این رشت به این صورت هستش دوستان. 2 3 4 5 6 و دوباره بافت رکن 7 تا از زیر. 2 3 4 5 6 7. خب دوستان اون رج رو من بافتم. ببینید الان نمای روی کارمون به این صورت در اومده، یعنی 2 تا بافت رکن داریم و پیچ انداختیم این قسمت. خب از این قسمت به بعد 6 رج به صورت ساده بافی باید ببافیم، یعنی دیگه بافت رکن نمی بافیم و پیچمون رو هم که اینجا انداختیم. 6 تا رج باید ببافیم، یعنی یک رج الان از زیر، رج بعد از رو، دوباره از زیر از رو. 6 رج ساده بافی رو من می بافم. من این 6 رج بافت ساده بافی رو انجام دادم. حالا دوباره باید از همین رج اول که براتون مدل رو توضیح دادم این رو دوباره تکرار بکنید این قسمت ها رو. خب اگه اولین رج به این صورت بودش که من دونه ها رو تقسیم بندی کردم، یعنی یک رج کلا دوباره از زیر بافتم، یعنی 5 تا دونه گفتم از بافت رکن هست، بعد این 6 تا دونه بافت پیچ هست که همه دونه ها رو از زیر بافتم. پس دوباره از رج اول ما شروع میکنیم بافتمون رو، تکرار رو انجام میدیم. خب الان این رج رو باید از زیر ببافم. 2 تا 3 4 5. خب این 5 تا دونه ای بودش که گفتم برای بافت رکن هست و بعد 6 تا دونه برای بافت پیچ بودش. این رج رو من همه دونه ها رو از زیر می بافم. این رج رو همه دونه ها رو از زیر بافتم. حالا رج بعد دوستان بافت های رکنمون رو باید از زیر ببافیم. 2 تا 3 4 5. این 5 تا دونه اول بود که بعد به صورت بافت رکن هستش و 6 تا دونه این قسمت برای پیچ هست و از رو می بافیم. 2 3
4 5 6 و بعد دوباره 7 دونه این قسمت 2 3 4 5 6 7 دونه از زیر. خب ببینید 2 4 این 5 تا دونه اول که بافت رکن، 1 2 3 4 5 این 6 تا دونه برای پیچ، 1 2 3 4 5 6 7 دونه از زیر بافت رکن و این همینطور به ترتیب این کار رو انجام میدم. 1 2 3 4 5 این الان 1 2 3 4 5 6 7 تا دونه، اینجا 1 2 3 4 5 این 6 تا دونه بافت پیچ، 1 2 3 4 5 6 7 تا دونه بافت رکن و بعد 1 2 3 4 5 6 تا دونه برای پیچ، 1 2 3 4 5 6 7 تا دونه بافت رکن، 1 2 3 4 5 6 تای پیچ و این هم دونه های آخر. خب دونه آخر رو هم از رو می بافم. خب الان ببینید، یعنی شما میتونید ویدیو رو بزنید از این قسمت و دوباره تکرار رو ببینید. حالا باز من دارم براتون توضیح میدم. دوباره توی این قسمت دوستان این بافت رکنتون رو میبافید، 2 تا 3 4 5 و بعد این 6 تا دونه پیچتون رو دونه ها رو جابجا میکنید، 6 تا دونه رو در بیارید، این 3 تا رو ابتدا بگیرید و بعد این 3 تا رو با این میل بگیرید، دونه ها رو به این شکل جابجا بکنید و از زیر ببافید. خب این 3 تا رو داخل میل میندازم و این 6 تا رو از زیر میبافم. الان دومین پیچمون رو هم زدیم. 2 3 4 5 6 و بعد دوباره بافت رکنمون رو میبافیم. 7 دونه هست این وسط ها. 2 3 4 5 6 7 و بعد دیگه دوباره پیچ رو میزنیم، بافت ها رو میبافیم، 6 رج دوباره ساده بافی میکنیم و بعد دوباره از ابتدا مدلمون رو شروع میکنیم دوستان. خب این رو من میبافم به یه اندازه که رسیدم، بعد براتون سانت میزنم که چقدر برای آستین رو بافتم. دوستان عزیز، من الان آستین رو انقدر بافتم. ببینید اگر مدلمون رو بافت های رکن رو بشماریم، ببینید 1 2 3 4 5 6 7 تا کامل من بافتم و همینقدر کافی هستش و الان سانت هم میزنم براتون. ببینید از این قسمت، حالا درست نمیشه اندازه بگیری، 29 سانتی متر هستش. خب باید یه چند سانتی هم، من میخوام کلا قد آستین 34 سانتی متر باشه، حالا یه چند سانتی هم باید بافت رکن ببافم. من میخوام که قسمت پایین آستین حاشیه‌اش بافت رکن داشته باشه، چون کلاه هم من رکن بافتم، اینجا رو دیگه کشباف نمیبافم دوستان. ولی خب اگر شما دوست داشته باشید میتونید کشباف هم ببافید. بعد الان میخوام که قسمت مچ یکم تنگ تر وایسه. 55 تا دونه کلا داریم، چون که این قسمت ها ما دونه اضافه کرده بودیم اولین بار برای بافت پیچمون، ما دونه اضافه کرده بودیم، کلا 51 داشتیم، 4 تا پیچ انداختیم، 4 تا اضافه شد 55 تا. حالا ببینید تو هر قسمت یک دونه من کم میکنم، یک دونه تو قسمت پیچ کم میکنم، یک دونه تو قسمت های که بافت رکن هستش، ولی از قسمت اول کم نمیکنم دوستان، که دونه هامون برسه به 48 تا دونه که یکم جمع تر وایسه. خب
اینجا رو میبافم از زیر 2 تا 3 تا، کلا بافتمون از زیر هستش دوستان. بعد بافت پیچم رو میبافم، 1 2 تا میبافم. بعد این 2 تای وسط رو از زیر 2 تا 1 میکنم. اینجا 1 دونه کم شد و بعد بافتم رو ادامه میدم. حالا 7 تا دونه بافت رکن رو هم 1 دونه از این وسط ها من کور میکنم به این صورت. این رو جهتش رو تغییر میدم دوستان. بعد یه دونه اینجا کم کردم. دوباره بافتم رو ادامه میدم تا برسم به پیچ. 2 تا دونه از پیچ ها رو میبافم و یه دونه هم اینجا کم میکنم. خب دوباره اینا رو میبافم. 1 دونه هم دوباره از قسمت رکن ها کم میکنم دوستان. جهت دونه هام رو تغییر میدم. یه 2 تا 1 هم این قسمت انجام میدم. دوباره بافتم رو میبافم. یه 2 تا 1 تو قسمت پیچ. یه 2 تا 1 هم توی این قسمت انجام میدم. آخرین پیچم رو هم یه 2 تا 1 این قسمت انجام میدم. 1 دونه اینجا کم کردم و دیگه کم کردن نداریم، تا انتها میبافم این رو. خب دونه آخر رو فقط از رو میبافم. خب حالا یه چند رجی باید به صورت بافت رکن همه دونه ها رو از زیر ببافیم. دوستان الان من آستین رو بافتم و بافت رکن رو هم بافتم برای حاشیه آستین و اون رو کور کردم. ببینید از این قسمت اگر اندازه بگیرم 21 سانتی متر بافتم. 21 سانتی متر شده و کورش کردم. ببینید برای دوختنش دوستان این رو از این سمت کنار هم دیگه قرار بدید به این صورت. یکم نخ رو اضافه تر بچینید و برای دوخت ازش استفاده بکنید. ابتدای کار رو یک بست من میزنم به این صورت و اون رو محکمش میکنم و بعد این رکن ها رو به همدیگه وصل میکنم دوستان. ببینید ولی ابتدای کار رو یکم محکمش میکنم و بعد ببینید الان این قسمت اولین رکن هست، به این اولین رکن وصل کردم و بعد این بافت دومین رکن رو میام به این قسمت، ببینید به این قسمت این رو وصل میکنم و محکمش میکنم و بعد سومی به همین ترتیب که این بافت هامون کنار همدیگه قرار بگیره و منظم باشه دوختمون. ببینید الان اول 2 3 1 2 3 و بعد به همین صورت کل بافت رو باید به این صورت دوستان کنار همدیگه قرار بدید و به صورت منظم بدوزید. من این رو تا انتها میدوزم.
دوستان الان آستین رو من دوختم و بعد دوباره باید این قسمت یه دونه نخ اضافه بکنیم کلافمون رو، بعد بافتمون رو ادامه بدیم تا برسیم به دونه های این آستین و این آستین رو هم باید دقیقا مثل همین ببافیم. ما ابتدا از اینجا شروع کرده بودیم بافتمون رو، بافته بودیم، بعد رسیده بودیم به دونه های آستین. دونه های آستین، حلقه های آستین رو جدا کردیم، بعد آستین رو که تموم شد دوختم و الان این قسمت نبافته هستش. من نخم رو اینجا اضافه میکنم، از همینجا اضافه میکنم. یک دونه هم ببینید از این قسمت وسط یه دونه من اضافه میکنم که اگر سوراخی چیزی هم باشه، البته میتونید دوخت هم بزنید ولی میخوام دونه هام هم اضافه بشه، یک دونه به این صورت اضافه میکنم و بعد بافتم رو میبافم. این قسمت هم ببینید دونه اضافه میکنم به این صورت، دونه اضافه میکنم و بعد بافتم رو از زیر میبافم تا برسم به قسمت آستین. خب این قسمت رو من بافتم، الان رسیدم به این قسمت، به این دوتا خط رگلان. یک دونه اینجا اضافه میکنم برای قسمت پشت، اینجا یک دونه اضافه میکنم و این دوتا دونه یک دونه میندازم برای قسمت پشت و یک دونه هم برای آستین. الان من قسمت آستین رو میام دقیقا مثل همون آستین میبافم، بعد میدوزم و بعد قسمت جلو و پشت رو باید به هم دیگه وصل بکنیم و طبق همین مدلی که برای آستین بافتیم این رو ببافیم که براتون توضیح میدم. دوستان الان این یکی آستین رو هم من دقیقاً مثل همون آستین که براتون توضیح دادم بافتم و تموم شد. الان فقط این تکه جلو مونده که ما نبافتیم. ببینید تا این قسمت رو بافتیم، این قسمت هم دونه اضافه کردم، بعد دونه های آستین رو جدا کردم بافتم. الان فقط باید نخ اضافه بکنیم و این قسمت رو ببافیم. خب دقیقاً باید مثل همون قسمت یک دونه هم اینجا اضافه بکنیم. از این وسط من یک دونه میگیرم، دونه اضافه میکنم و بعد این دونه رو میبافم. یک دونه هم باید این قسمت دونه اضافه بشه دوستان. از همین نخی که این وسط هست این رو به این شکل میگیرم و میبافم از زیر و بعد بافتم رو از زیر ادامه میدم. بعد باید همون مدلی که برای آستین ها بافتیم رو این قسمت ببافیم. این رو من تا انتها میبافم. این رج رو من تا انتها بافتم. الان این رجی که این قسمت ها بافته شده رو در نظر میگیریم همون رج اولی هستش که برای آستین براتون توضیح دادم که یک رج از زیر بافتیم. بعد الان رج بعد مدلمون رو من تقسیم بندی کردم و مدل رو باید بندازیم. اول این 7 دونه‌ای که بافت رکن هست تا انتها به صورت همین بافت رکن بافته میشه دوستان. خب اول من این 7 رو میبافم. 2 3 4 5 6 7. خب این 7 رو بافتم و الان مدلمون رو دومی رج مدل هستیم. به این صورت من تقسیم بندی کردم که دقیقاً یعنی مثل همین آستین 5 تا دونه رو از زیر می بافم. بافت رکن هست. 2 3 4 5. 5 تا دونه این سمت و 5 تا دونه اون سمت بعد از 7 تا دونه بافت رکن از زیر بافته میشه و بعد 5 تا دونه برای بافت پیچ میذارم که مثل آستین بعداً یک دونه اضافه میشه. 1 2 3 4 5. این 5 تا هم برای بافت پیچمون و بعد از اینجا به بعد بین هر پیچ 7 تا دونه بافت رکن هست. خب 7 تا از زیر می بافم. 1 2 3 4 5 6 7. بعد 5 تا دوباره بافت پیچ. 2 3 4
5. بعد 7 تا دوباره بافت رکن. 1 2 3 4 5 6 7 و بعد 5 تا بافت پیچ. 1 2 3 4 5. به همین ترتیب من این تقسیم بندی رو تا انتها می بافم. خب الان به انتهای کار رسیدیم. ببینید 5 تا دونه از رو بافتم و بعد 5 تا دونه میمونه که باید از زیر ببافم. یعنی دقیقا مثل همون سمت 5 تا دونه مون. 2 تا 3 تا 3 4 5 و این 7 هم بافت رکن هست که از زیر میبافم. 2 3 4 5 6 و اینم از زیر میبافم. 7. خب الان این رج رو بافتیم. رج بعد رجی هستش که باید پیچ ها رو بندازیم و یک دونه هم اضافه بشه که پیچمون 6 تایی بشه. الان باید بعد از 10 تا بافت رکن جا دکمه بزنم. الان ببینید 1 2 تا جا دکمه داریم. بعد 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 تا بافت رکن اینجا داریم و سومین جا دکمه رو هم این قسمت میزنیم. دونه اول رو در میارم. دونه دوم رو از زیر میبافم. دونه سوم و چهارم رو جهتش رو تغییر میدم و از زیر یکی میکنم و بعد یک ژوته میزنم. بقیه دونه ها رو 1 2 3 4 5 6 7. این 7 تا دونه بافت رکنم رو بافتم و بعد 5 تا دونه باید از زیر ببافم. 2 3 4 5. خب الان این 5 تا دونه ای که اینجا هستش دوباره باید پیچ بزنیم، پیچ ببافیم و یک دونه هم اضافه کنیم که دونه های پیچمون به 6 تا برسه. یعنی دقیقاً الان این قسمت کارایی رو باید انجام بدیم که برای آستین براتون توضیح دادم. یه چند تاش رو من انجام میدم و بعد دیگه بقیهش تکرار هستش. این 5 تا دونه رو در آوردم، 2 تا دونش رو روی میل انداختم و این 3 تا دونه رو به این صورت میگیرم. بعد اینو روی میل میندازم. 1 2 3 و بعد از زیر میبافم. 1 2 3 و این دونه رو الان یک دونه بهش اضافه میکنم. اینو یک دور از زیر میبافم و بعد یک دونه هم از این سمتش میبافم. الان دونه های پیچ ما 6 تا دونه شد دوستان. و بعد 7 تا دونه از زیر هستش. 1 2 3 4 5 6 7 و بعد دوباره به پیچ رسیدیم. دوباره 5 تا دونه رو من خارج میکنم از میل. این دوتا رو اول میگیرم و بعد این 3 تا دونه رو میگیرم روی میل میندازم. 1 2 3 و بعد از زیر میبافم. 2 تا 3 تا رو از زیر میبافم. دونه چهارم رو دونه اضافه میکنم. خب اینم الان 6 تایی شد. تا انتها این به این صورت هستش دوستان. و بعد همون کارهایی که برای آستین انجام دادیم انجام میدیم تا قد لباسمون اندازش که مناسب شد. من سانت میزنم بهتون میگم که چقدر بافتیم. دوستان این رج رو تا انتها من بافتم، پیچ ها رو زدم. ببینید برای قسمت جلوی لباس 2 تا پیچ اینجا افتاده، 2 تا هم ببینید این قسمت افتاده. یعنی باید طوری تنظیم بکنید که دونه هاتون این سمت و این سمت یه وقت مثلا اضافه یا کم نباشه. الان 2 تا هم این قسمت هستش. بعد این رج رو که بافتیم مثل همون قسمت آستین، حالا توی این رج
7 تا دونه اول رو اول من به صورت بافت رکن میبافم. 2 3 4 5 6 7 و بعد توی این رج میام رکن ها رو به صورت رکن میبافم. 2 3 این 4 این 5 تای دونه اول بافت رکن هست و الان پیچ های ما 6 تایی شده. این 6 تا رو از رو میبافم. دیگه تکرار هستش دوستان، همون کارهایی که برای قسمت آستین انجام دادیم رو این قسمت باید انجام بدیم. ببینید الان 1 2 3 4 5 6 این 7 تای حاشیه هستش. بعد 5 تا دونه رکنه 1 2 3 4 5. بعد این 6 تا بافت پیچه 1 2 3 4 5 6 و 7 تا دوباره بافت رکن هست از زیر میبافم. این رج رو که به این صورت بافتید بعدا باید 6 رج بافت ساده بافی انجام بدیم و بعد دوباره این مراحل رو از اول تکرار بکنید. دوستان من این مدل رو ادامه دادم. ببینید 1 2 3 4 5 6 7 تا رو کامل بافتم و بعد بافت رکنم رو بافتم و اون رو کور کردم. دکمه ها رو دوختم که در پایان اندازه ها رو براتون سانت میزنم و میگم. یه دونه من بندینک اینجا بافتم که طریقه بافت بندینک رو براتون توضیح میدم. بعد این کلاه رو از این گوشا براش دوختم که این رو الان براتون توضیح میدم. برای بافت این گوش ببینید من 21 دونه سر انداختم و به صورت بافت رکن این رو بافتم. ببینید 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 تا بافت رکنم رو بافتم و بعد این رو باید به این صورت تا بکنیم که به یه شکل مستطیل در بیاد به این صورت و بعد از همین نخهایی که مونده ابتدای کار و انتهای کار که کور کردیم این بغلا رو به هم دیگه باید بدوزیم دوستان به این صورت. این گوشه ها رو به هم باید بدوزیم. بعد این رو محکم بکنید و نخ اضافه رو بچینید به این صورت و بعد این سمت رو هم با استفاده از این نخی که برای کور کردن بوده اضافه من گذاشتم این قسمت رو هم به این صورت به هم دیگه بدوزید. خب وقتی که این قسمت رو دوختید برای اینکه دیگه نخ اینجا گره نزنید همین نخ رو از این بغلا به این صورت بیارید بالا. از همین نخ استفاده بکنید برای دوخت این قسمت. خب این رو اول اینجا محکمش بکنید. بعد ببینید این نخ اضافه رو من بچینم اول این قسمت رو و بعد این رو برعکسش بکنید. ببینید به این شکل این رو برعکس بکنید و از همین نخ استفاده بکنید کوک بزنید این قسمت رو چون که میخوایم این قسمت رو بکشیم. همین صورت ساده کوک بزنید.
تا انتها این رو من کوک میزنم به این صورت. بعد وقتی که کوک زدید ببینید این رو بکشید که جمع بشه. این رو به این صورت بکشید و بعد ببینید به این شکل در اومد. الان به این شکل در میاد و بعد این قسمت رو به هم دیگه وصل کنید. این محکمش کنید. مشخص نمیشه وقتی که بدوزید. به این صورت دوستان. خب الان من این رو دوختم. ببینید این قسمت که دوخته بودم این رو به این صورت میکنم که داخل بیفته این کوکا، که البته مشخص هم نیست. و بعد این قسمت کلاه ببینید دقیقاً این رو این قسمت دوختم، اینم باید این قسمت کلاه به این صورت بذارید و از همین نخ میتونید استفاده بکنید. ببینید یه دونه بست ابتدا به این صورت بزنید، نخم در اومد. اینو باید به این صورت بذارید و بدوزید دوستان. ببینید از همین دونه های بافت رکنمون استفاده میکنیم. به این صورت این سمت رو اول میدوزم، البته اگر شما دوست داشته باشید این رو میتونید به صورت اینطوری جمع‌تر هم بدوزید. خب وقتی که این سمتش رو وصل کردید دوستان، همین نخی که اضافه اومده رو دور بزنید به اون سمت و از همین نخ استفاده بکنید برای دوخت اون طرف. دیگه نخ اضافه نکنید که گره داشته باشه، گره بخوره، بافتتون تمیز در نمیاد. خب ببینید بعد این رو به این صورت این قسمت رو هم باید بدوزید. دوباره از دونه های همین بافت رکن این سمت استفاده کنید. این گوش رو هم من دوختم و بعد نخ رو بذارید پشت از این قسمت و نخ رو پشت کار به این صورت مخفی کنید. یه بست اینجا بزنید و نخ رو بچینید. خب الان این گوش ها به این صورت در اومد دوستان. پشت کارم به این شکل هست و بعد الان بافت این بندینک ها رو براتون توضیح میدم. اینو من بردارم.
ببینید برای بافت بندینک ابتدا باید ببینید که چقدر نخ باید استفاده بکنید. ببینید اگر مثلا میخوایم که بندینکمون انقدر آویزون باشه بندش، دور تا دور این را هم اندازه بگیرید با همین نخ به این صورت انقدر و بعد این رو 3 برابرش بکنید دوستان. یکم هم بیشتر بذارید که دیگه مطمئن باشید که کم نمیادش. و بعد خب الان اینجای این قسمت نخ رو بگیرید، یک گره بزنید. به این صورت هم میتونید گره بزنید. ببینید به این صورت یک گره بزنید. بعد نخی که از کانوا میاد رو اون سمت بذارید، نخی که اندازه گیری کردید و سمت خودتون بذارید و بعد این رو سفت بکنید. این نخی که اندازه گیری کردید رو دور قلابتون بپیچید و بعد با نخی که از کلافتون میاد این رو 2 تا یکی بکنید به این صورت. ببینید یک دونه از این نخی که اندازه گیری کردید رو با نخی که از کلاف میاد 2 تا یکی بکنید به این صورت. باید این رو ببافید تا نخی که اندازه گیری کردید به پایان برسه. حالا ممکنه نخی یکم هم بزرگتر باشه دیگه خودتون اندازه گیری بکنید. نخ اضافه رو هم با سوزن از بین این بندینک رد بکنید که مشخص نشه. ببینید تا پایان به همین صورت هستش. خب الان من اندازه ها رو براتون میگیرم. دوستان بافت این لباس به پایان رسید. من الان اندازه ها رو بهتون میگم. ببینید پهنای لباس این قسمت 29 سانتی متر شده. قد آستین از این قسمت 34 سانتی متر شده. قد کل لباس اگر از این قسمت سرشونه از اینجا بگیرم 35 سانتی متر شده دوستان. بعد این برای بچه‌ای که 2 ساله هستش مناسب شده. حالا اگر شما بخواید این رو برای بچه 1 ساله ببافید دوستان، با همین نخ با همین میلی که بهتون گفتم، میل شماره 4، قسمت کلاه رو به همین صورت دونه ها رو سر بندازید ببافید. این قسمت ها رو هم به همین صورت ببافید. فقط خط رگلانتون رو من اینجا 20 تا دونه اضافه کردم، شما 18 تا دونه اضافه بکنید که دور سینه اون موقع 27 سانت میشه و بعد آستین رو کلن 30 سانت ببافید. برای بچه 1 ساله کافی هستش. ولی اگر خواستید که این قسمت مثلا تا بخوره میتونید یکم این بافتتون رو ادامه بدید برای تا کردن. بعد این قسمت کل لباس قدش رو 32 سانتی متر بگیرید کافی هستش. برای بچه 1 ساله 33 بگیرید کافی هستش. بعد امیدوارم که دوستان از بافت این لباس خوشتون اومده باشه. اگر خوشتون اومد عضو کانال بشید، کانال من رو حمایت بکنید با لایک کردن و کامنت گذاشتن. از همه شما دوستان تشکر میکنم. امیدوارم که همیشه شاد و سلامت باشید دوستان. خدا نگهدار.